به نام خداوند جان و خرد. درود گرم جوشان ما را بپذیرید همزبانان همزمان دور و نزدیک، هواداران کلام ناب فارسی دری تاجیکی. اکنون آمدیم به گفتار 70 شاهنامه بیزوال حکیم ابوالقاسم فردوسی، داستان هنر نمودن زال در پیش منوچهر. چو زال این سخنها بکرد آشکار، از او شادمان شد دل شهریار. به شادی همه انجمن برشگفت، شهنشاه گیتی زهازه گرفت. یکی جنگگاه بیاراست شاه، چنان چون شب 14 چرخ ماه. چشیدند می تا جهان تیره شد، سری میگساران ز می خیره شد. خروشیدنی مرد پالای خواه، یکایک برآمد ز درگاه شاه. برفتند و گردان همه شاد و مست، گرفته یکی دست دیگر به دست. چو برزد زبانه ز کوه آفتاب، سری نامداران برآمد ز خواب. بیامد کمربسته زال دلیر، به پیش شهنشاه چون نرلشیر. به دستوری بازگشتن ز در، شدن نزد سالار فرخ پدر. به شاه جهان گفت که نیک خوی، مرا چهر سام آمد است آرزوی. ببوسیدم این پایه تخت عاج، دلم گشت روشن بدین فر و تاج. بدو گفت شاه ای جوان مرد گور، یکیم روز نیزت بباید سپرد. تو را بویه دخت مهراب خواست، دلت خواهش سام نیرم کجاست. بفرمود تا سنج و هندی درای، به میدان در آرند با کرنای. ابا نیزه و گرز و تیر و کمان، برفتند گردان همه شادمان. کمانها گرفتند تیری خدنگ، نشانه نهادند چون روز جنگ. بپیچید هر کس به چیز اینان، به گرز و به تیغ و به تیر و سینان. ز بالا همه دید شاهی جهان، ز گردان هنر آشکار و نهان. ز دستان سام آن سواری بدید، که نه دیده بود و نه از کس شنید. درخت کهن بود به میدان شاه، گذشته برو بربس سال و ماه. کمان را بمالید و دستان سام، برانگیخت اسپ و برآورد نام. بزد بر میان درختی سهی، گزارش شد آن تیر شاهنشهی. سپر برگرفتند ژوپین وران، بگشتند با خیشتهای گران. سپر خواست از ریدکی ترک زال، برانگیخت اسپ و برآورد یال. کمان را بیفکند ژوپین گرفت، به ژوپین شکاری نوآیین گرفت. بزد خیشت بر سه سپر گیلدار، گذشت و به دیگر سو افکند خار. به گردن کشان گفت شاه جهان، که با او کی جوید نبرد از مهان. یکی برگراید اندر نبرد، که از تیر و ژوپین برآورد گرد. همه راست کردند گردان سلیح، به دل خشمناک و زبان پرمزه. به آورد رفتند پیچان اینان، ابا نیزه آباد داده سینان. برانگیخت زال اسپ و برخاست گرد، چنان شد که مرد اندر آمد به مرد. نگه کرد تا کیست زیشان سوار، اینان پیچ و گردن کش و نامدار. سبک زال جنگی بر او حمله کرد، ز پیشش گریزان شد آن گرد مرد. ز گرد اندر آمد بسان پلنگ، گرفتش کمربند و او را به چنگ. چنان خارش از پشت زین برگرفت، که شاه و سپه ماند از او در شگفت. منوچهر گفت این دلاور جوان، بماناد و همواره روشن روان. هر آن کس که با او بجوید نبرد،
کند جامه مادر برو لاجورد. ز شیران نزاید چنون نیز گرد، چه گرد از نهنگانش باید شمرد. خنک سام یل کین چنین یادگار، بماند به گیتی دلیر و سوار. برو آفرین کرد شاهی بزرگ، همان نامور مهترانی سترگ. بزرگان سوی کاخ شاه آمدند، کمر بسته و با کلاه آمدند. یکی خلعت آراست شاهی جهان، کزو خیره ماندند یکسر مهان. چی از تاج پرمایه و تخت زر، چی از یاره و طوق زرین کمر. چی از جامه های گرانمایه نیز، پرستنده و اسب و هر گونه چیز. بزال سپهبد سپرد آن همام، زمین را ببوسید و دستان سام.